امروزها اکثر مسلمانان زیر تأثیر غرب قرار دارند. مسلمانان به فریب آنها گرفتار شدند. والله ما باید که با سری بلند راه بگردیم، زیرا که ما به این امت تعلق داریم. ما قومی هستیم که اسلام ما را با عزت کرده است. اشهد ان محمد رسول الله به آنها گفت نترسید، همانا من با شمایم. عمر گفت اجازه ده که سری او را از تنش جدا کنم. والله رسول الله توانا است، تو باشی ضعیف و ذلیل هستی. استمي توهب الجحيم اضطراما واطلب الموت في سبيل دین محمد را ترک بکن و من به تو دخترم را و نصف مالکیتم را هدیه میکنم. برایم بهتر است که یک روز زیر سایه عزت باشم از آن که 1000 سال زیر سایه ذلت. نه قسم به الله، ما به آنها شمشیرمان را میدهیم. آنها این گونه تعلیم گرفتند. من نباید که سر خم بکنم در نزد هر کسی که نباشد. انسان باید که از دین خود افتخار داشته باشد. سرت را بردار، بگو بله من مسلمانم. أيها الخالدون في كل فجر سائر الكون أذهلوا أياما ليس فينا. به نام الله بخشاینده مهربان. ستایش الله را که پروردگار عالمیان است و درود و برکات الله باد بر پیامبر محبوبمان محمد صلی الله علیه و سلم، بر اهل خانواده‌شان، بر صحابگانشان و بر همه آنهایی که از دستورات ایشان پیروی کردند. اما بعد من بسیار شادم برادرانم از آن که همه ما امروز در اینجا جمع آمده ایم در خانه برادرمان. از الله طلب می نمایم که به این مکان برکت عطا نماید. من می خواستم که امروز با شما مختصرا در موضوع صحبت کنم که به نظرم هممون به آن نیاز داریم. این موضوع افتخار و سرفرازی است که اکثر مسلمانان آن را از دست داده ایستادند و یا الکی از دست دادند. این افتخار است که شاعر در وصفش گفته است: آن چیزی که به من افتخار و عزت می دهد آن است که در صف آنهای باشم که تو گفته ای بندگانم و در صف آنهای باشم که احمد را پیامبرشان کرده ای. وقتی ما این سخنها را میشنویم برای بعضی ها آن گونه به نظر می نماید که گویا این آرزوی خام و خیالات است، گویا که این غیر امکان است، ولی این الکی پیدا شده است و من بعد پیدایش خود را ادامه می دهد. در حدیث گفته شده است یک گروه از امتان من آشکارا پیروی کردن از حق را ادامه می دهند و به آنها زیان نمی رساند کسانی که آنها را ترک کردند و یا مخالف آنها شدند و این تا آن دم ادامه می‌یابد که امر از جانب الله نآید. از این خاطر این وضعیت چنان است که پیامبر علیه السلام یادآوری کرده است و همچنان الله تبارک و تعالی در کتاب خود گفته است: الله به آنهایی که ایمان آوردند و عملهای شایسته کردند وعده داده است که البته آنها را در زمین خلیفه سازد، چنان کسانی را که پیش از آنها بودند خلیفه ساخته بود و البته دینشان را که برایشان پسندیده است برای آنها محکم کند و البته بعد از ترسشان ایمنی را برای آنها بدل کند. مرا پرستش کنند و چیزی را به من شریک قرار ندهند. این وعده های الله برحق است. اگر الله وعده دهد پس وعده خلافی نمی کند. وقتی که الله می گوید الله به آنهایی که ایمان آوردند و عملهای شایسته کردند وعده داده است که البته آنها را در زمین خلیفه سازد، چنان کسانی را که پیش از آنها بودند خلیفه ساخته بود و البته دینشان را که برایشان پسندیده است برای آنها محکم کند و البته بعد از ترسشان ایمنی را برای آنها بدل کند. این سه وعده الله تبارک و تعالی می باشد. وقتی که مسلمان این گونه سخنها را میشنود، برای مثال سخنان پیامبر صلی الله علیه و سلم را یک گروه از امتان من آشکارا پیروی کردن از حق را ادامه میدهند و به آنها زیان نمیرسانند کسانی که آنها را ترک کردند و یا مخالف آنها شدند. وقتی که مسلمان چنین سخنها را میشنود باید حس بزرگیش افزون یابد، شرفمندیش، سربلندیش، بلند همتیش، و به او نباید تأثیر کند چیزهایی که در اطراف او رخ میدهند، به عزتی، ضعیفی و هوکذاها. امروزها اکثر مسلمانان زیر تأثیر غرب قرار دارند. مسلمانان به فریب آنها گرفتار شدند. آنها خود را در نزد غربیان ضعیف تصور میکنند، خود را خور و به عزت تصور میکنند. الله تعالی میگوید: آمد و شد کافران در شهرها باید که تو را نفریبد. این بهره‌مندی اندک است. این را الله تعالی به ما میگوید. اگر ما به الله تعالی به طور شایسته ایمان داشته باشیم پس نباید که ما پروای آن چیزها را داشته باشیم، بلکه برعکس
ин чизҳо бояд моро ба амал, ба саъю кӯшиш, ба заҳмату меҳнат рағбату такон диҳанд, то ки он иззату азамати ин умматро баргардонем, ки Аллоҳи таборак ва таоло оидаш мегӯяд: шумо беҳтарин уммате ҳастед, ки барои мардум берун оварда шудаед. мо ин уммат ҳастем. валлоҳи мо бояд ки бо сари баланд роҳ бигардем, зеро ки мо ба ин уммат тааллуқ дорем. шумо беҳтарин уммате ҳастед, ки барои мардум берун оварда шудаед. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала инро гуфтааст. ҳамчунон Аллоҳ мегӯяд: ва заиф нашавед ва андӯҳнок набошед, дар ҳоле ки шумо ғолибед. ин сухани парвардигори мо аст, субҳанаҳу ва таъала. шахсе ки лаёқати фикрронии заиф, имони заиф, фаҳмиши заиф дошта бошад, наметавонад ки ин суханҳоро дарк бикунад. ин оятҳоро ва ин ҳадисҳоро фаҳмида наметавонад. ин тафаккури пок ва пурбаракат аз аксари салафи солеҳи мо ривоят шудааст. барои мисол Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, гуфтааст: мо қавме ҳастем ки ислом моро боиззат кардааст, иззатманд кардааст. ва моро низ иззатманд карда метавонад, агар мо низ ғамхори ислом бошем. аз ин рӯ Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, гуфтааст: ҳар он касе ки иззатро дар ғайри ислом ба воситаи чизи дигаре бихоҳад, Аллоҳ ӯро хор мегардонад. ман инро чунин тасаввур мекунам, ки иззатмандӣ ва хорӣ, ман намегӯям ки дар дасти худи мост, лек мо худамон аз иззатмандӣ рӯй гардонида хориро меҷӯем. замоне ки мо дини худро гузоштем, амрҳои парвардигорамонро нофармонӣ кардем, дастуроти расули ӯро пайравӣ накардем, моро фаро мегирад ҳамин хорие ки алҳол моро фаро гирифтааст. Аллоҳ таоло мегӯяд: ӯ он худое аст ки паёмбари худро ба ҳидоят ва дини рост фиристод, то онро ғолиб кунад, то онро бар ҳамаи динҳо ғолиб кунад. шайхулислом ибни Таймия раҳимаҳуллоҳ гуфтааст: Аллоҳ динашро ғолиб мекунад ба воситаи далел ва фаҳмондадиҳӣ ва инчунин ба воситаи шамшер. яъне дини Аллоҳ ба воситаи ҳар ин ду ғолиб мешавад. вақте ки пайғамбар Мусо ва Ҳорун алайҳимуссалом ба Аллоҳ муроҷиат карданд: эй парвардигори мо, ҳамоно мо аз он метарсем ки бар мо таъаддӣ кунад ё аз ҳад гузарад. Аллоҳ ба онҳо гуфт: натарсед, ҳамоно ман бо шумоям. ман мебинам ва мешунавам. ин суханҳо ба Мусо алайҳиссалом муҳофизати қавӣ, устувории қавӣ доданд. эътимодаш ба Аллоҳ ва таваккалаш ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала қавӣ гардид. ва вақте ки ӯ ва ҳамроҳони ӯ аз Фиръавн гурехтанд ва ба баҳр наздик шуданд, ҳамроҳонаш гуфтанд: моро дарёб мекунанд. вале Мусо чӣ гуфт? ҳаргиз. бо яқини комил, бо эътимоди пурра гуфт: чунин нест. ба дурустӣ ки парвардигори ман бо ман аст, ба ман роҳ хоҳад намуд. дар ҳақиқат Аллоҳ онҳоро роҳнамоӣ кард. ӯ ба Мусо ваҳй фиристод, ки асои худро дар дарё бизан. пас дарё бишикофт ва ҳар порае монанди кӯҳи бузург шуд. ва вақте ки сеҳргарон гуфтанд: пас асбоби сеҳри худро ба мо оред, сипас саф кашида биёед, ба дурустӣ ки имрӯз ҳар ки ғолиб ояд растагор шавад. ва ба Мусо аз ҷониби Аллоҳ посух омад: матарс, ба дурустӣ ки ту бартар ҳастӣ. Аллоҳи пок ва бузург мегӯяд ки ту ғолиб мешавӣ, тарсе надошта бош. ва Мусо натарсид ва гуфт: биафканед он чиро ки шумо мехоҳед. асли гап дар он аст ки мусалмон бояд ин иззатро ҳис кунад. ӯ бояд дар ёд дошта бошад ин ифтихормандиро, ки Аллоҳ ин динро муаззам гардонидааст ва муаззам гардонидааст онҳоеро, ки ин динро пайравӣ мекунанд. бузургӣ аз они Аллоҳ ва паёмбари ӯ ва муъминон аст. замоне ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам якҷоя бо саҳобагонашон бармегарданд аз муҳорибаи Бану Мусталиқ, байни ҷавонони ансор ва муҳоҷирон нофаҳмие ба миён меояд. ансорӣ гуфт: эй ансориҳо! муҳоҷир гуфт: эй муҳоҷирин! ва роҳбари мунофиқон Абдуллоҳ ибни Убай ибни Салул ғазабнок шуд ва гуфт: вақте ки мо ба Мадина бармегардем, пас тавоноён аз байни мо заифонро ба дарға хоҳанд кард. ва ин ба гӯши паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам расид. умар гуфт: иҷоза деҳ ки сари ӯро аз танаш ҷудо кунам. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: на, то ки одамон нагӯянд ки расули Аллоҳ саҳобагони худро ба қатл мерасонад. ин хабар ба гӯши писари ҳамин Убай ибни Салул мерасад, ки номаш Абдуллоҳ буд. ва ин писари ботақво буд, саҳоба буд, вале падараш бошад мунофиқ буд, роҳбари мунофиқон. ин писар шунид суханҳоеро ки падараш мегӯяд. ва ӯ баромад то ки падарашро вохӯрад.
هنگامی که پدرش برمیگشت و او به پدرش گفت این را تو گفتی که وقتی ما به مدینه برمیگردیم توانایان از بین ما ضعیفان را به درگاه خواهند کرد. والله رسول الله توانا است، تو باشی ضعیف و ذلیل هستی. او این را به پدرش میگوید والله تو داخل مدینه نخواهی شد تا آن دمی که تو را محافظت کرده مرا نکشند و یا رسول الله به تو اجازه داخل شدن را ندهد. و این منافق انتظار شد تا زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به او اجازه وارد شدن را نداد. این پسر عبدالله صحابه بزرگ بود. او به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت من شنیدم که تو میخواهی پدرم را به قتل رسانی. اگر تو واقعا چنین امر دادن میخواهی پس اجازه ده که من او را به قتل رسانم. من میترسم از آن که وقتی دیدن قتل پدرم شیطان مرا وسواس میکند. قتل او را به من گذار. و الله یک سوره را فرستاد عید آن منافق و رفیقانش که میگفتند وقتی که ما به مدینه برمیگردیم پس توانایان از بین ما ضعیفان را به درگاه خواهند کرد. بزرگی از آن الله و پیامبر او و مؤمنان است. ابوبکر بقیلانی عالم مشهور او را به بحث با نصرانی ها دعوت میکنند. در دوران اندلسیه یکی از پادشاهان نصرانی خواست که با مسلمانان بحث علمی شود و امر کرد که یکی از عالمان مسلمانان را دعوت کنند تا که با عالم نصرانی بحث علمی کند و به آنجا ابوبکر بقیلانی حاضر شد. زمانی که او آمد و میخواست که داخل شود به او گفتند انتظار باش تا که پادشاه به تو اجازه داخل شدن را دهد. او انتظار شد و بعد چند به او اجازه دادند که بدرو، ولی تو باید که در حالت سجده داخل شوی. ما تنها با این طرز به نزد پادشاه می درایم. او گفت من بغیر الله به کسی دیگر سجده نخواهم کرد. گفتند که وگرنه پادشاه تو را قبول نمی کند. او گفت که در این صورت من می روم. این شما مرا به اینجا دعوت کرده اید. و بعضی از آنها گفتند حداقل در نزدش خم بشو، حداقل خم شو، همچون نشان حرمت و احترام. او گفت نه، من در نزد کسی هم خم نمی شوم غیر از الله. آنها گفتند پادشاه اجازه وارد نمی دهد و آنها رفته با پادشاه گفتند که او در نزد تو سجده کردن و یا خم شدن را رد می کند. آیا با او اجازه وارد شدن را دهیم؟ پادشاه گفت بله بگذار داخل شود. و آنهایی که این قصه را روایت کردند مثلا ابن کثیر و الذهبی قید کردند که آنها به در داخل شوی پاره درخت را گذاشتند و یا او را از درآمدگاه پس داخل کردن خواستند تا که مجبوراً قامتش را خم کند و با قامت راست داخل نشود، ولی او پشتش را گردانیده به نزد پادشاه داخل شد. یعنی این بزرگی است که آن مرد ابوبکر بقیلانی داشت. این از آن سبب است که او خود را به این دین نسبت میداد. او به این خواری راضی نشد. او سجده کردن را رد کرد در نزد کسی دیگری بغیر از الله. وقتی که رابعه ابن عامر به نزد رستم داخل شد چند پیش از آغاز شدن محاربه قادسیه با لباس کهنه و در راه چنگالود شده، وقتی به نزدش وارد شد رستم به او گفت شما چی میخواهید؟ چرا به نزد ما آمدید؟ او گفت الله ما را فرستاده است تا که بندگان را از عبادت بندگان به عبادت پروردگار بندگان براریم، از تنگی این دنیا به فراخی این دنیا و آخرت براریم، از ناعدالتی دیگر دینها به عدالت اسلام براریم. هر آن که ما را اطاعت کند او را آزاد میگذاریم، آنی که ما را نافرمانی کند با او می جنگیم تا دمی که وعده الله را در نیابیم. رستم پرسید الله چی وعده کرده است؟ او گفت جنت به آنهایی که شهید می شوند و پیروزی به آنهایی که زنده می مانند. رستم گفت انتظار شو تا ما با راهبرانمان مشورت کنیم و به تو جوابش را می گوییم. ربیعه گفت به شما چقدر وقت لازم است؟ 1 روز یا 2 روز؟ رستم گفت به ما مهلت بده تا به خلاصه بیاییم. ربیعه گفت پیامبر ما اجازه نداده است که به دشمن از 3 روز زیاد مهلت بدهیم. رستم پرسید که تو راهبر آنهایی؟ ربیعه گفت نه، ما مسلمانیم و پسترین از میان ما مسئولیت را میتواند بر دوش خود بگیرد. به تو 3 روز مهلت میدهیم، مصلحت کنید و جوابش را دهید. او گفت خوب شده است. وقتی که ربیعه رفت رستم به اطرافیان خود گفت چقدر عاقل بودن او را دیدید؟ چگونه سخن میکرد؟ آنها گفتند که فریفته آن مشو، آیا تو ندیده که چگونه لباس پوشیده بود؟ رستم گفت برای آنها دیگر چیز مهم است.
نه اینکه خوراک و پوشاک و به اینها مانند. این بزرگی است که ربیعه ابن عامر حس میکرد و او را وادار میکرد که با باوری سخن بکند در نزد رستم. چی او را به این وادار میکرد؟ حس افتخار از اسلام. او را تشویش نمیداد که او میمیرد یا زنده میماند. این چیزی را در او کم و یا زیاد نمیکند. عبدالله ابن حذافه السهمی، او و چند از رفیقانش به دست رومی ها اسیر افتادند. آنها او را به نزد حاکمشان بردند و گفتند که او یکی از رهبران آنها می باشد و این حاکم به او می گوید دین محمد را ترک بکن و من به تو دخترم را و نصف مالکیتم را هدیه می کنم. او گفت اگر تمام مالکیتت را هدیه کنی من این کار را نمی کنم. حاکم گفت پس من تو را به قتل می رسانم. او گفت هر کاری می خواهی بکن. او را بسته کردند و حاکم امر کرد که او را تیر بزنید ولی نکشید، بلکه به پهلویش تیر زنید تا که او را بترسانیم. آنها به طرف او تیر زدن را آغاز کردند ولی او را نکشتند. او باشد استوار ایستاده بود. حاکم گفت اکنون دیدی که اگر من بخواهم تو را به قتل می رسانم. او گفت هر کاری می خواهی بکن. پرسید که دین محمد را می گذاری؟ او گفت نه. و این حاکم امر کرد که دیگی کلان آماده کنید. آنها آن را پر از روغن کرده جوشانیدند و آنها یکی از اسیران مسلمان را آورده به آن دیگ پرتافتند و استخوان‌های او از گوشت جدا میشد. حاکم گفت اگر دین محمد را نگذاری تو را نیز به این دیگ میپرتایم. او گفت هر چی میخواهی بکن. آنها او را نزدیک برده پرتافته نمیتوانستند. از این رو خواستند که او را به بلندی برداشته آویزان کنند تا که او را از آنجا به دیگ کلان پرتویند به سبب حرارت بلند آن دیگ. وقتی که او را آویزان کردند او گریه کرد. حاکم این را دیده امر کرد که او را به نزد من بیاورید و از او پرسید که تو گریه کردی؟ او گفت بله. پرسید که ترسیدی؟ او گفت نه. حاکم پرسید پس چرا گریه کردی؟ صحابه گفت من گریه دارم زیرا که همگی یک جان دارم که در راه الله فدایش میکنم. ای کاش جان بسیار می داشتم که در راه الله فدایش بکنم. این حالت به ما حدیث جابر ابن عبدالله را به یاد می آورد که پیامبر صلی الله علیه و سلم به او گفته است آیا می دانی که الله به پدرت چی گفته است؟ الله گفت که هر چی می خواهی بپرس و پدرت گفت که می خواهم مرا به دنیا برگردانی و به من فرصت بدهی بار دیگر در راه تو جانم را فدا بکنم. و این صحابه نیز عیناً چنین گفت می خواهم که جان زیاد داشته باشم و در راه الله فدایش بکنم. و این حاکم گفت خوب اگر تو سرم را بوسه کنی تو را رها میکنم. او گفت من سرت را میبوسم به شرطی که همه مسلمانان اسیر را رها بکنی. حاکم راضی شد و صحابه سر حاکم را بوسه کرد و حاکم واقعا در وعده اش وفا کرد. او را و کل اسیران مسلمان را رها کرد. آنها چنین بودند. در روایت دیگر گفته شده است در کتاب تاریخ دمشق که حاکم امر کرد که او را به زندان اندازند و چند روز به او خوراک و نوشاکه ندهند. و در روز سیوم حاکم امر کرد که در نزد او گوشت خوک و شراب گذارند تنها به خاطر پس زدن و تحقیر کردن او تا که ببیند که آیا اینها را استعمال میکند یا نه. و او این شراب را ننوشید و گوشت خوک را نیز استعمال نکرد و این خبر را به حاکم رسانیدند و او را به نزد حاکم آوردند و از او پرسید چرا تو شراب ننوشیدی و گوشت خوک نخوردی؟ او گفت که در وضعیت من این غذاها به ما جایزند زیرا که او مجبور بود. او گفت که در وضعیت من این غذاها به من جایزند ولی من نخواستم به شما فرصت بدهم که نسبت دین الله بدخواهی بکنید. این عزت از کجا پیدا شد؟ آنها مردمی هستند که به الله تبارک و تعالی ایمان دارند. آنهایند که سخنان الله تبارک و تعالی را در حدیث قدسی دائما در خاطر دارند. آنهایی که با بندگان نزدیک من دشمنی بکنند من با آنها اعلان جنگ را میکنم. و تا آخر حدیث. آنهایی که با بندگان نزدیک من دشمنی بکنند تصور کن که الله به خاطر تو می جنگد، تو را حمایت میکند. بعد این کی به تو زیان آورده میتواند؟ اگر الله با تو باشد از کی میترسی؟ از کی هراس داشته میتوانی؟ اگر الله با من باشد پس من از کسی نمیترسم. سبحانه و تعالی. این بزرگی است. چنانه که شاعر میگوید برایم بهتر است که یک روز زیر سایه عزت باشم از آن که 1000 سال زیر سایه ذلت. من باید ارزنده زندگی کنم. من باید نامبردار اسلام باشم.
من نباید که سر خم بکنم در نزد هر کسی که نباشد. عرب ها یک سخن عجایب دارند. شما میخواهید ما را خجالت دهید با سببی که عدد ما کم است. بدانید که عدد ارزندگان کمند. بدانید که عدد ارزندگان کمند و ما را زیان نخواهد بود که عدد ما کم است اگر همسایه ما بزرگ است و همسایه دیگران ضعیفند. آنها نه تنها در فکر خود بودند، همچنان افتخار داشتند که همسایه بزرگ دارند. این مردم همین گونه تفکر داشتند تا آن دمی که دین مبین آمد. و عاید بعد آمدن این دین چی بگویم؟ با بزرگیش، با آن نصرتی که الله توسط این دین فرستاد. حتی یکی از آنها پیش از اسلام گفته است: اگر به خوراک من مگسی بیفتد، من دستم را از آن میبردارم، در حالی که نفس من آن را میخواهد، زیرا که شیران از حوض خود را کنار میگیرند اگر که سگان از آن حوض نوشیده باشند. این بهترین سخن است. بله، ما عاید ظاهری این سخنها نمیگوییم که انسان خوراک را نمیخورد که در آن مگس افسیده باشد. نه، ما عاید معنایش میگوییم. او خوراک را در نظر ندارد. یعنی او میگوید که من تا این درجه خواری و ضعیفی پست نمیشوم. من هیچگاه کاری را که موقع مرا پست میکند نخواهم کرد، هیچ وقت. زیرا که شیران از حوض خود را کنار میگیرند اگر که سگان از آن نوشیده باشند. این همان افتخار است که ما امروزها از دست داده ایم. یاد دارم که یک زمان من در اسپانیا بودم و به قصر سرخ داخل شدم و الله آنگونه مقدر کرده بود که در آن روز آنجا سیاحان زیاد بودند. یک گروه سیاحان از آلمان، قریب که همه آنها کلانسال بودند. همراه من مادرم بود، الله رحمتش کند، و از لباس او عیان بود که او زنی مسلمان است و خود من نیز لباس مسلمانی داشتم و در دیوارها نوشتجات بودند، آیت‌ها، حدیث‌ها، شعرها و غیرها. من آنها را یک به یک می‌خواندم. آن سیاحان باشند از نوشتجات‌ها چیزی را نمی‌فهمیدند، زیرا که همه به زبان عربی نوشته شده بود. و یکی از زن‌های کلانسال آلمانی به نزد من آمد. من زبان آلمانی را نمی‌دانم، او باشد عربی را نمی‌داند. ما یکدیگر را نمی‌فهمیدیم. لیکن به من سخنی گفت. وقتی که دید که من آن نوشتجات‌ها را می‌خوانم، او به نزد من آمد و به من گفت: مسلم. به من گفت: مسلم. مرا فخر فرا گرفت به نهایت. من از فخر کردن قریب که پرواز می‌کردم. من گفتم: یس. من با یک افتخار زیاد گفتم: یس مسلم. من فخر زیادی را حس کردم از آن که از جمله مسلمانانی هستم که به این زمین‌های دوردست آمدند و در اینجا عدالت را برقرار کردند، شریعت را برقرار کردند. ولی همزمان من اندوه بزرگی را حس کردم که این همه را ما از دست دادیم و آن زمان آنجا خرسندی و شادی با هم آمیخته شد. افتخار از آن که از جمله آن مسلمانانم و اندوهگین از آن که این همه از دست رفته است. انسان باید که از دین خود افتخار داشته باشد. سرحد را بردار، بگو: بله، من مسلمانم. بزرگی از آن الله است، بزرگی از آن رسول الله است، بزرگی از آن دین است، بزرگی از آن کسانی است که به این دین منسوبند. مسلمان باید این گونه جواب گوید. مسلمان باید افتخار داشته باشد که او یک جزء این دینی بزرگ است. پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابگانشان را به این تعلیم دادند، آنها را آموزانیدند که از این دین افتخار داشته باشند، حس عزتمندی داشته باشند در مناسبت با دیگر آدمان. بار شخصی از ایشان پرسید که یا رسول الله، چیکار کنم وقتی که نفری از من مال مرا گرفتن بخواهد؟ ایشان گفتند: مالت را به او مده. او گفت که اگر او با من بجنگد، ایشان گفتند که تو نیز با او بجنگ. او گفت که اگر او مرا بکشد، ایشان گفتند که در آن حال تو شهید میشوی. او گفت اگر من او را بکشم، ایشان گفتند که او در آتش قرار میگیرد. پیامبر به تو بزرگی را میآموزانند، خود را پس مزن. از کی میترسی؟ بگو: مرا تنها آن چیزی فرا میگیرد که الله برایم مقرر کرده است. عمر انسان همون روزی به آخر میرسد که الله تبارک و تعالی آن روز را مقدر کرده است.
چرا ما میترسیم؟ از کی ما میترسیم؟ در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند هر کسی که در حمایت دین خود بمیرد شهید است. هر کسی که در حمایت مال خود بمیرد شهید است. هر کسی که در حمایت ناموس خود بمیرد شهید است. او تو را خبردار میکند صلی الله علیه و سلم که تو افتخار داشته باشی، با عزت و افتخار باش، ارزنده زندگی کن و ارزنده وفات کن. همین گونه پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما دستور داده است. همین گونه صحابگان را تعلیم دادند. و ثمره این تعلیم را ما در قصه ربعی ابن عبدالله ابن خزافه مشاهده کرده می توانیم. وقتی که لشکر بزرگ مشرکین مدینه را محاصره کردند و آن را از هر طرف زیر احاطه خود گرفتند و آن زمین نوابسته از آن که فراخ بود برایشان تنگ شد. آنها را مشرکان مکه و قبیله غطفان از بیرون احاطه کردند و یهودیان و منافقان باشند از داخل. و چنانه که میگویند جانشان به گلویشان آمد. وضعیت مسلمانان بسیار وزنین شد. آن زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم خواستند که وضعیت مردم مدینه را کمی هم باشد سبک کنند و به رهبران قبیله های اوس و خزرج سعد ابن عباده و سعد ابن معاذ پیشنهاد نمودند که بیایید به قبیله غطفان یک قسم حاصل مدینه را بدهیم تا که آنها بروند و با این طرز فشار احاطه را پست میکنیم. نمایندگان قبیله غطفان تقریبا 2000 بودند و شماره عمومی دشمنان 10,000 را تشکیل میداد، غیر آن دشمنانی که در داخل بودند. و پیامبر صلی الله علیه و سلم به خاطر آسان کردن حالت مسلمانان پیشنهاد کردند که یک قسم حاصل مدینه را به قبیله غطفان بدهیم تا که آنها بروند. ولی چی جواب گفتند سعد ابن معاذ و سعد ابن عباده؟ آنها گفتند یا رسول الله، اگر این امر الله باشد پس ما چیزی نمیگوییم، یا اینکه این عمل را بهر ما انجام میدهی. ایشان گفتند این را بهر شما کرده ایستادم. آنها گفتند که یا رسول الله، وقتی که ما در جاهلیت و شرک بودیم آنها تنها آرزو میکردند که نفری از ما آنها را ضیافت بدهد یا اینکه حاصل را از ما بخرد. آنها آرزو میکردند که نفری از آنها ضیافت بدهد و یا به آنها بفروشد، مگر بعد آن که الله ما را با اسلام مشرف گردانید، ما را با اسلام و با تو با عزت گردانید، ما حاصل را به آنها میدهیم؟ نه، قسم به الله، ما به آنها شمشیرمان را میدهیم. آنها این گونه تعلیم گرفتند. همین گونه پیامبر صلی الله علیه و سلم مراد افتخارمندی را به قلب‌هایشان جای میکردند. و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند بگذار چنین باشد. و الله تبارک و تعالی آن لشکران مشرکین را تارمار کرد. مقصد آن است که الله از ما میخواهد که ما افتخار داشته باشیم از آن که به این دین بزرگ منسوب هستیم، از آن که ما مسلمان هستیم. و همین گونه بودند صحابگان پیامبر صلی الله علیه و سلم. اگر ما بخواهیم که این افتخارمندی را حس کنیم پس باید که همیشه حدیث ابن عباس را در یاد داشته باشیم. این حدیث بزرگ است که در آن پیامبر صلی الله علیه و سلم به ابن عباس میگویند ای پسرک، الله را در یاد داشته باش و او تو را حفظ میکند. الله را در یاد داشته باش و تو او را در نزد خود در میابی. وقتی دعا میکنی به الله دعا کن، وقتی مدد میجویی از الله بجوی. و بدان که اگر تمام امت متحد شوند تو که به تو ذره کمک بکنند، آنها به تو آنقدر مدد میکنند که الله برایت مقدر کرده است. اگر تمام امت متحد شوند که به تو ذره زیان آورند، آنها به تو آنقدر زیان میآورند که الله برایت مقدر کرده است. قلم ها برداشته شدند و نامه ها الکی خشک شدند. بگویید نفری که به این حدیث باوری دارد آیا او از کسی ترس داشته میتواند؟ هر آن نفری که به این حدیث با یقین کامل ایمان بیاورد و کاملا اعتقاد داشته باشد که تمام آدمان، نه تنها آنهایی که اینجا نشستند، نه تنها مردم کویت، نه تنها مردم خلیج فارس، نه تنها مردم آسیا، نه تمام مردمان، اگر یکجا شوند کل مردمان تا که ذره به تو زیان آورند، آنها این را نمیتوانند، و یا ذره مدد رسانند، آنها این را نمیتوانند. پس من از کی باید بترسم؟ به کی مقبول شوم؟ در نزدیکی خود را بی‌قدر کنم اگر ایمان داشته باشم که همه چیز در دست الله است. روایت شده است که وقتی که حجاج میخواست که سعید ابن جبیر را به قتل رساند، از او میپرسد که تو چی نام داری؟ این را حجاج از سعید میپرسد و او میگوید که نام من سعید ابن جبیر. او میگوید که نه، نام تو شقی ابن قصیر است. او را پست میزند. او میگوید که نام من همان است که والدانم به من گذاشتند. حجاج گفت که من تو را به قتل میرسانم. او گفت هر چی میخواهی بکن.
ҳаҷҷоҷ гуфт ки интихоб кун, туро чӣ гуна ба қатл расонам. Ӯ гуфт худат интихоб кун, зеро ки ту низ ҳамин гуна ҷазоро хоҳӣ гирифт. Шумо ин устувориро бинед? Ӯ гуфт ки худат интихоб кун. ҳаҷҷоҷ гуфт ки ман туро худи ҳозир ба дӯзах мефиристам. ӯ гуфт агар ман медонистам ки дӯзах дар дасти туст, пас туро худои худ медонистам. تصوروا واحد дар чунин вазъияти мушкил онҳо чунон оромона ва дилпурона ҷавоб мегуфтанд. وبهذه الثقة مثل ҳамчунон ربيع рабиъ خلق ки ба назди рустам омад, дар ҳоле ки медонист ки рустам ӯро метавонад бикушад, ё ин ки абдуллоҳ ибни хузофа чӣ гуна ба императори рум сухан кард. بهذه الطريقة طيب онҳо чӣ гуна гап мезаданд, ҳамон гуна амал мекарданд ва касе онҳоро наметавонист шикаст бидиҳад. чаро? чунки онҳо бо боварии комил гап мезаданд, бо яқини комил гап мезаданд, зеро онҳо имон доштанд ба сухани Аллоҳ ҳеҷ мусибате дар замин ва дар ҷони шумо намерасад магар пеш аз он ки он мусибатро биофаринем. дар китобе навишта шудааст ба дурустӣ ки ин бар Аллоҳ осон аст, то бар он чи аз дасти шумо рафтааст андӯҳ нахӯред ва то ба он чи шуморо ато кардааст шодмон шавед. ва Аллоҳ ҳар такаббуркунандаи худситояндаро дӯст надорад. имон ба тақдир ва муқаррароти Аллоҳ توكل على ва ҳамзамон таваккал ба Аллоҳ. агар ин ду чизро шумо соҳиб шавед, валлоҳи шумо аз касе наметарсед, дар назди касе хор намешавед ва дар назди касе сохтакорӣ намекунед. чаро? чунки туро муаззам кардааст худи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. سبحانه وتعالى. басанда аст ки Аллоҳ калимаи азимро дар китоби азими худ тақрибан 90 маротиба ёдрасӣ кардааст, قريبا من 90 مرة. то ки ба ту бигӯяд чунин бош, муаззам бош. аллоҳ таборак ва таоло мехоҳад ки ту аз динат ифтихор дошта бошӣ, то ки ин мафҳум дар қалбат устувор бошад ва то ин ки ту хушбахт бошӣ дар ин дунё ва ҳамчунон дар охират. аз Аллоҳ талаби онро дорам ки моро аз ҷумлаи онҳое гардонад ки аз мансуб будан ба ин дин ифтихор доранд ва онҳое ки Аллоҳ ба воситаи ин дин эшонро муаззам гардонидааст. يعزه الله аллоҳ беҳтару хубтар медонад ва дуруду баракоти Аллоҳ бод бар пайғамбарамон Муҳаммад ва Аллоҳ ҷазои хайратон диҳад.